نون انتفاقا ما هم مریض نداریم که دوا بگیریم به ما بهش کمک نمیآید. آره روزا میتونه چهار پنج گرد میشه همشان تا شگه برای فعلا 2 بستر حتی ما 3 نفر را میشونیم در یک بستر. نمی روزی که بیام آمدن نمی مریض 1 روپیه پول نداشت که به خود بگیره. ما فقط همیشه شفاخانه است. حتی دکتر صاحبای ما بگرفتن همیشه مثلا دوا کمک کردن میگرفتن به ای بدادن که تی رسیده. اینم شیره 9250 اونجا بیشتر We don't have anything else. There's a lot of no medicines. Yeah. How difficult is it for you as a doctor? We're suffering, just sometimes crying. بگم نیمی ازی با شم کار میشه خب لباس سخت نداریم، شال جلی درستی نداریم، زندگی نداریم، مهاجریم، همه ما مهاجریم.